سلام. تو این تک ویدیو میخوام بهتون راحت بگم SEO به زبان ساده یعنی چی و چجوری باید مسیر یادگیری SEO رو شروع بکنیم و اگر نخوایم یه دوره آموزشی ببینیم و با یه ویدیو بخوایم کلا از SEO یه چیزی متوجه بشیم چیکار باید بکنیم برای سایت. مردی هستم و بریم سراغ قضیه. خب اول از همه SEO یعنی بهینه‌سازی موتورهای جستجو یا Search Engine Optimization. خب وقتی میگیم بهینه‌سازی فقط تولید محتوا، فقط نمیدونم جاگذاری کلمات کلیدی و اینا نیست. هر چیزی که تو سایتتون بتونه بهینه بشه و باعث بشه کاربر بیشتر از سایتشون خوشش بیاد زیر مجموعه SEO حساب میشه. حالا از ظاهر سایت بگیر، سرعت سایت بگیر، کدنویسی سایت بگیر، همه چی. خب ولی با این بخشاش کاری نداریم. وقتی میخوایم بگیم ما میخوایم سایت رو SEO کنیم، دیگه خود کسی که میخواد این کار رو انجام بده که مدیر کسب و کاره میدونه که سایتش از نظر مثلا تکنولوژی باید بروز باشه دیگه، میدونه که باید یا به برنامه‌نویس بده یا مثلا به یه طراح سایت بده که سایتش رو بهینه تحویل بده دیگه. قاعدتا تو سال 2024 و 2025 دیگه ظاهر سایت هم یه چیز استاندارده دیگه، مثلا دیگه طرح‌های 50 سال پیشو نمیزنن. خب پس راجع به اونا صحبت نمی‌کنیم، اگر نیاز شد توی ویدیو جداگانه صحبت می‌کنیم. ولی SEO به زبان ساده وقتی اونا رو در نظر نگیریم میشه تولید محتوای شما به صورت منظم، یونیک و بهینه. چجوری باید تولید محتوای منظم داشته باشیم؟ باید تقویم محتوای برای خودتون بنویسیم. چجوری تقویم محتوای بنویسیم؟ الان بهتون میگم. ببین شما برای اینکه تقویم محتوایی برای خودتون بنویسین اول از همه باید بدونید تقویم محتوایی چیه دیگه. تقویم محتوایی حالا میتونه اکسل باشه، میتونه گوگل شیت باشه، میتونه کاغذ آچار بردارید برای خودتون مثلا تقویم بچینید، میتونید مثلا از این سررسیدا بردارید برای خودتون تاریخ مشخص کنید. ولی به صورت منظم توی هر هفته یه دونه، 2 تا 3 تا بستگی به استراتژی سایتتون داره و اینکه کلا چقدر انرژی دارید برای تولید محتوا. توی هفته مثلا مشخص کنید آقا 3 تا محتوا میخوام منتشر کنم، نه 2 تا محتوا میخوام منتشر کنم. خب باید ببینید تو چه حوزه‌ای باید تولید محتوا بکنید. مثلا اگر سایت شما سایت خرید کفشه یا مثلا اگر سایت شما سایت فروش مثلا قهوه هستش، باید بیایید کلمات کلیدی رو حول این محور پیدا کنید. مثلا خرید کفش میشه راهنمای خرید کفش، مثلا راهنمای خرید کفش ورزشی، 10 تا از بهترین برندها. می‌بینید کلی محتوا وجود داره. خب بعد از اینکه ما اومدیم با استفاده از ابزارهای مختلف کلمات کلیدی رو به دست آوردیم، نیاز داریم براشون تولید محتوا انجام بدیم. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد آموزش تولید محتوا رو برای سایت گفتم و میتونید اونجا کامل مشاهده کنید. طبق اون ویدیو برای خودتون برنامه‌ریزی کنید و هفتگی یه سری محتوا رو داخل سایتتون بسازید و منتشر بکنید. اما چه قدم بعدی؟ بعضی جاها میرسه که ما نیاز داریم ببینیم رقیب هامون چیکار کردن. خب ما اگر صرفاً توی اینترنت سرچ کنیم مثلا خرید کفش و ببینیم آقا فلان رقیب مثلا تولید محتوا کرده، فلان رقیب سایتش این شکلیه، نمیدونم مثلا کدنویسیش این شکلیه، سایتش مثلا سرعتش این شکلیه و باقی داستانا، خیلی خوبه ولی کامل نیست. ما نمیدونیم که اون رقیبمون از چه چیزای ورودی داره، تمرکزش رو دقیقاً گذاشته رو کجا. چجوری باید این قضیه رو متوجه بشیم؟ ابزار رنک فایند اومده یه بخش دیگه هم اضافه کرده که خودش نوشته تو ایران مشابهی نداره و فرق خودشون. این ابزار اسمش چیه؟ اسمش ابزار ملخه. ابزار ملخ چیکار میکنه؟ میاد سرچ کنسول رقبا رو شبیه سازی میکنه. سرچ کنسول چیه؟ سرچ کنسول یه ابزار گوگله که سایتتون رو وصل میکنید بهش، هر کسی هم دیتاهای سایت خودش رو فقط میتونه ببینه و براتون آنالیز میکنه که آقا مثلا چند تا ورودی از سرچ داشتین، رو چه کلمه‌های بازدید گرفتین، کدوم صفحات سایتتون مثلا مشکل داره. گوگل سرچ کنسول قبلا توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل توضیحش دادم. اما به هر حال گوگل سرچ کنسول دیتاش برای هر سایت اختصاصیه. رنک فایند میاد با یه سری شبیه سازی ها و دیتا هایی که داره محیط سرچ کنسول رقبا رو به شما تقریبا نشون میده. چجوری؟ کلمات کلیدی اصلی هاشون نشون میده، بیشترین ورودی هاشون نشون میده که از کدوم صفحه هستش، نشون میده بیشترین کلیک ها رو کدوم صفحه شون بوده، رو صفحه بلاگشون بوده، رو صفحه محصولشون بوده و باقی موارد. حالا شما وقتی دونستین که رقیب هاتون چجوری دارن کار میکنن، راحت تر میتونید اون تقویم محتوایی رو بچینید. اولویت بین تولید محتواتون دقیق‌تر مشخص میشه. برای اینکه ببینیم چجوری باید از ابزار ملخ استفاده کنیم، بریم تو کامپیوتر رو باقیشو ببینیم. خب توی کیس استادی این ویدیو ما میخوایم بیایم بازدید سریعتر و کوتاه مدت‌تر به دست بیاریم. یه زمان هست جایی
رقابت خیلی زیاده، ولی ما میخوایم سهم خودمون رو داشته باشیم. چیکار باید بکنیم؟ باید بریم برای بلاگمون تولید محتوا کنیم. رو چیا؟ رو لانگ تیلا، یه کلمات دم دراز. توی این ویدیو مثلا ما میخوایم یک سایتی شبیه سایت کاربوم داشته باشیم. سایت کاربوم چیه؟ استخدام، رزومه ساخت، شخصیت شناسی و این داستانا. کارش چیه؟ مثل جاب اینجا، مثل جاب ویژن میمونه. زندگی شغلی بهتر، مثلا پیدا کردن شغل، مثلا دنبال شغل سئو اگر هستین، شهر تهران اینجا جستجو میزنید، استخدام کارشناس سئو نمیدونم فلان، و اینجا دیگه مواردی که میخواد رو میتونید پیدا کنید دیگه. اما نکته‌ای که هست اینه که کاربوم یه مجله داره، یه سری ورودی‌ها داره، یه تیم داره که دارن براش تولید محتوا میکنن و کاربر جذب خودش میکنه. باید شما ببینید استراتژی جذب کاربرتون چیه. یه نکته مهمی که هست این که شما کاربر هدفمند برای سایتتون جذب بکنید دیگه. پس به نفع کاربومه که کسایی رو جذب خودش بکنه یا دانشجوان یا دنبال کار میگردن یا تو این سنن. پس جذب کردن بچهای مثلا 10-12 ساله شاید زیاد به دردش نخوره. کسی هم که بالای مثلا 50-60 سالن دیگه شاید به دردش نخوره. پس جامعه هدفی به دردش میخوره که تو سن مثلا 17-18 سال تا مثلا 30-35 سال اینطورا. پس راجع به مطالبی باید تولید محتوا بکنی که به درد اینا بخوره. مسیر شغلی، رزومه، مصاحبه، حقوق و دستمزد، رشد شغلی، مدیریت کسب و کار و این داستانا. حالا ما یه سایت داریم به نام کارجیا. مثلا ما وقتی بخوایم برای سایت کارجیا کار سئو رو انجام بدیم، تمرکزش باید ببینیم رو چیه. سایت کارجیا گفته خودش آموزش، مدرک، ساخت رزومه، پیدا کردن شغل، تازه‌ترین موقعیت‌های شغلی و فلان. پس حوزه کاریش نزدیک کاربومه. اولین قدم بعد از چیدن استراتژی و این موارد اینه که ببینید کاربرها چی دارن سرچ میکنن. آقا من الان مثلا به عنوان کسی که اینجا دارم کار میکنم میدونم که مثلا استراتژی این شرکت این شکلیه برای گرفتن مخاطب. یه جامعه هدف داره که مثلا رنج سنشون فلانه و تو این موضوعا ورودی باید کسب بکنه. توی ویدیو قبلی که راجع به تحقیق کلمات کلیدی بود بهتون گفتم که چجوری باید کلمه کلیدی پیدا کنید و تحقیق کلمات کلیدی رو انجام بدید. اما قبلش هم گفتم شما باید 2 3 4 5 تا کلمه کلیدی هدف و اصلی باید از کارفرما برای وبسایت بپرسید. الان کلمه کلیدی اصلی این چیه؟ به فرض من نمیدونم، میخوام پیدا کنم. یه سری رقیب دارن، میخوام از رقیبام کمک بگیرم که بیام بالا. مثلا ساخت رزومه یکی از کلمات کلیدی دیگه، ولی به فرض که ما فقط رقیبامون رو میشناسیم. الان مثلا کاربوم، رزومه ساز، CV رزومه، ایران تالنت، جاب ویژن، ای استخدام و جاب اینجا. من جاب اینجا و جاب ویژن و کاربوم رو میخوام در بیارم ببینم کلمه کلیدیشون چیا هستش که بعد از اون بیام کلماتو گسترش بدم که تولید محتوام راحت‌تر انجام بشه. خب برای پیدا کردن کلمه کلیدی جاب اینجا من وارد سایتش میشم، میتونم از این افزونه جت سئو بیام دو قسمت گزارش عمل کرد ببینم کلمه کلیدی برترش چیاست. استخدام پس یکیش میتونه باشه، فروشنده و اینطور. اما من کامل به کلمات کلیدیش دسترسی ندارم که من میخوام ببینم از کجا ورودی میگیره، اصلا بیشترین ورودی ها این سایت کجاست که بتونم خودم ورودی بگیرم بعداً به جوش دیگه. یکی از سایتایی که ما کمک میکنه برای پیدا کردن ورودی ها سایت رنک فایند که قبلا توی ویدیویی که لینکش بالا براتون میاد معرفیش کردم و یه ابزار داره به نام ملخ یا سرچ کنسول رقبا. وقتی وارد داشبوردش میشی اینجا داره دیدن سرچ کنسول رقبا، روش میزنم، اینجا مثلا سایت جاب اینجا رو وارد میکنم و از این دکمه بررسی رو میزنم. برای کاربومم دقیقاً همین کارو میکنم، واردش میکنم و اینجا دیدن سرچ کنسول رو میزنم. خب اینجا برای من هر 3 تا سرچ کنسول آورد، تقریبا دیتاهای تقریبا خوبی هم به ما میده. حالا میتونم بیام اینجا و ببینم ورودی ها از کجاست، اکثر ورودیاش از کجاست، تعداد کلیک ماهانه‌اش رو تنظیم میکنم، ببینم ورودی این سایت از کدوم صفحاتشه، مثلا فرصت‌های شغلی، استخدام، مثلا این چیزاییه که من میخوامشون دیگه، فرصت‌های شغلی. یعنی شما باید ببینید چجوری اینجا میتونه ورودی بگیره. من بر اساس این ورودیش تنظیم میکنم. کار، حالا کار نداریم، خیلی کوچیکه. استخدام احتمالاً تو فلای تودی بوده، تو جاب اینجا، تو مارکت. کمپانی هاش خیلی ورودی داشته، کمپانی هاش، و کمتر از بلاگ بوده، خیلی کمتر از بلاگ ورودی گرفته. پس اگر شما قرار ورودی های زیادی داشته باشین و تو این حوزه فعالیت بکنید، باید انتظار این داشته باشین که تمرکزتون رو بذارید روی کارفرماهاتون. یعنی طرف سرچ میکنه استخدام، یعنی استخدام مثلا دیجی کالا و اینجا مثلا جاب اینجا رو پیدا میکنه یا مثلا جاب ویژن رو پیدا میکنه. پس باید شما یه لندینگ برای اینجا داشته باشی. پس بیشتر از این که بلاگتون مهم باشه تو این
صفحات لندینگ شرکت ها مهمه. آره صفحات لندینگ شرکت ها بس خیلی مهمتر از بلاگه، چون مجله شغلی هم داره ولی ورودیش اونقدر زیاد نبود. ولی برای من خیلی جذابه که بتونم سرچ کنسول رقبا رو حداقل شبیه سازی شدهش اونجا ببینم، تعداد ورودیاشون و کلا دستم میاد از اون کسب و کار ببینم چه چیزایی داره. خیلی خب بریم جاب ویژن. جاب ویژن هم تقریبا همینه احتمالاً دیگه. من بر اساس این بذارم کار جاب ویژن. می‌بینی فلای تودی مارکت. الان اینا وقتی طرف سرچ میکنه احتمالاً دوست داره که تو اینجا کار بکنه. ببین تو ایران تالنت، تو جاب اینجا، پس درصدی از آدمایی که سرچ میکنن فلای تودی دوستان کار بکنن تو فلای تودی. استخدام فلای تودی هست. پس همچنان کمتر از بلاگ بازدید گرفته. اما من فکر میکنم کاربوم بیشتر از بلاگ باشه نسبت به قبلی‌ها. اون تمرکز بیشتری داشته. آره عنوان شغلی ببین از مگش بوده. می‌بینی اینا اکثرا مگن، گوگل ترجمه، گوگل ترنسلیت فلان. از دیجیکالا اینجا بازی داره ولی از قبلی‌ها کمتر. می‌بینی اینا بیشتر از مگن. پس خیلی تأثیر داره دیگه که شما تمرکزتون رو چی باشه، رو تولید محتوا باشه یا مثلا رو شرکت‌ها باشه. اما الان گفتم سایت من تقریبا شبیه کاربومه، یعنی قبل از این که بخوام مستقیما کارفرما کارجو وصل بشن مهارت شغلی میخوام ببرم بالاتر. پس تمرکز من هم تا مقداری میتونه روی بلاگ باشه. حالا باید ببینم که کاربوم رو چیا ورودی گرفته. مثلا چیزی که ربط داشته باشه به مهارت، موفقیت، راههای موفقیت احتمالاً، یا مثلا کار در منزل، یا مثلا مذاکره سر کار. شما باید اینا رو پیدا کنید و اونی که دقیقاً به دردتون میخوره اینجا برداشت کنید دیگه. حالا شما میتونه همین دقیقاً راجع به مثلا خرید بلیط هواپیما باشه. خب باید ببینید که خب چه رقیبایی دارید، مثلا علی بابا، فلای تودی، مستر بلیط، سفرمارکت فلان. اینا رو بیارید تو حالت سرچ کنسولشون، ورودی هاشون رو ببینید، استراتژی بچینید برای خودتون، تولید محتوا انجام بدید و کارهای دیگه. حالا برای اینکه ما بدونیم راجع به اون موضوع چه محتواهایی میتونیم تولید کنیم، ابزارهای زیادی وجود داره. یکی از ابزارهایی که برای این کار هستش رنک فایند. رنک فایند یه ابزار داره به نام کیورد گپ یاب. میاد تو موضوع شما، مثلا شما بهش میگید تو موضوع خرید کفش یا مثلا تو موضوع کفش کیورد هایی رو پیدا کن برای من که کاربرا سرچشون کردن و کمتر تو اینترنت راجعشون تولید محتوا شده. شما مثلا 100 تا 150 تا کیورد این شکلی یونیک و قوی پیدا میکنید. حالا برای خودتون برنامه می‌ریزید. من هفته‌ای 2 تا دونه محتوا میتونم تولید کنم، نه هفته‌ای 3 تا محتوا میتونم تولید کنم. اینجوری شما با اون 100 تا دونه کلمه کلیدی که دارید تقریبا اگر هفته‌ای 2 تا بخواید بذارید به اندازه 50 هفته محتوا دارید. هر وقت محتواتون نصف شد، یعنی نصفش رو تولید کردین، میتونید برید و دوباره این تحقیق کلمات کلیدی رو انجام بدین، کیورد گپ ها رو پیدا کنید و موضوع جدید برای تولید محتوا داشته باشین. خب من الان میخوام برم تو کامپیوتر و بهتون یاد بدم که چجوری باید از کیورد گپ یاب استفاده کنید. اما قبل از اینکه این کار انجام بدین باید بهتون بگم که خب وقتی رفتید یه سری کلمه کلیدی پیدا کردین رو کدوم ها باید کار بکنین که راحت تر رو تو بگین. یه سوالی، آقا کار کردن یعنی به نظرتون بازدید گرفتن توی کلمه کفش سخته یا توی کلمه راهنمای خرید کفش ورزشی یا مثلا راهنمای خرید کفش ورزشی آدیداس؟ کدوم سخت‌تره؟ اون که کوتاه‌تره دیگه، چون رقابت براش بیشتره، تعداد آدمای زیادی هستن که راجع به اون قضیه تولید محتوا کردن، سایت‌های رقیب خیلی بیشتر وجود داره اونجا، نمیدونم مثلا سایت‌های قدیمی‌تر بیشتر وجود داره. پس بهتره که ما روی کلمات کلیدی لانگ تیل اصطلاحاً کار بکنیم یا کلمات کلیدی دم دراز. اون اوایل حداقل این بهتره. با استفاده از ابزار کیورد گپ یاب و الگوریتم لانگ تیل شما میتونید کلمات کلیدی لانگ تیل رو به صورت اختصاصی جدا پیدا بکنید. حالا وقتی با استفاده از لانگ تیل ها یه مدت تولید محتوا کردید، 3 ماه، 4 ماه، 5 ماه، 6 ماه تولید محتوا کردید، اگر روی کلمات مید تیل یا کلمات هدتون هم، یعنی مید تیل یعنی کلماتی که یه مقدار از لانگ تیل کوتاه‌ترن، کلمات هد هم میشه کلمات کلیدی اصلی. اگر روی کلمات کلیدی هدتون هم حتی بعد 6 ماه 7 ماه کار بکنید، احتمالی که رتبه بگیرید خیلی بیشتره. چرا؟ چون گوگل قبلا به شما اعتماد کرده و تولید محتوای شما رو دیده، حالا راحت‌تر بهتون رتبه میده. پس الان بریم تو کامپیوتر بهتون استفاده ازش رو یاد بدم. یه زمان میرسه که شما میگید آقا من اگه بخوام کلمه مذاکره رتبه بگیرم خیلی سخته. ببین 84 سختی کلمش. اینجا شما دقیقاً باید
طبق چیزی که بهتون گفتم عمل بکنید. وقتی که حوزه سختی دارین، وقتی که رقابت زیاده، وقتی که شما تازه کارین، باید روی لانگ تیل ها ورودی بگیرین. اونهایی که رقابت توشون کمتره، اونهایی که خیلی سخت نیستن. لانگ تیل مثلا برای مذاکره چیه؟ مثلا اصول مذاکره. ببین سختی کلمه اومد پایین، اما این لانگ تیل همچنان نیستا. اصول مذاکره چیست؟ کمتر شد سختی کلمش. اصول مذاکره در شرکت، سختی کلمه کمتر شد. یعنی از چند اومد و چند. مذاکره الان 42 دیگه، مذاکره 84 بود، پس سختی کلمش نصف شد. پس شما باید دنبال لانگ تیل بگردید. چجوری لانگ تیل پیدا کنم؟ مثلا من اینجا کلمه مذاکره کپی میکنم و ابزارهای تحقیق کلمات کلیدی استفاده میکنم برای پیدا کردن لانگ تیل. یکی از این ابزارها عنوانیاب رنگ فایندر. تو صفحه رنگ فایند که میرید اینجا کیورد گپ یاب داره. از اینجا کلمه کلیدتون رو میزنید، الگوریتمش رو اینجا زده. الگوریتم اول لانگ تیل بهتون میده، درصد کیورد گپ متوسطه، یعنی رقابت احتمالاً تو بعضیاش هست، معمولیه، مناسب برای چیدن استراتژی تولید محتوای سایت. اینجا مید تیل بهتون میده. تو الگوریتم پیشرفته مال زمانیه که میخواید کوتاه مدت بازدید خوبی بگیرین. لانگ تیل بهتون میده. الگوریتم چهارم دیگه سوپر لانگ تیل، یعنی سوالات کاربر. الگوریتم چهارم و سوم بیشتر از زمانایی که شما مثلا رپورتاج بخواید بنویسین خیلی خوب جواب بهتون میده، ولی اینجا اولی یا سومی جواب بهتری میده. من اینجا جستجو رو میزنم و بازگشت میزنم. یه بار هم مثلا با الگوریتم اول این کار انجام میدم و جستجو رو میزنم. کار در منزل هم دقیقا همینطور. میام تو عنوانیا، بازگشت اینجا میزنم و میذارم روی کیوردیا پیشرفته و جستجو رو میزنم. صبر میکنم تا برام کامل پیدا کنه. مثلا الان کیوردیا پیشرفته اومد. ببین مذاکره برای افزایش حقوق، سخت کلمش چقدره؟ 21. دیگه از 80 خورده رسیدیم 21. به این میگن لانگ تیل. رنگ فایند که از بهترین ابزارا برای پیدا کردن لانگ تیل. مذاکره برای دستمزد، اینو سرچ کاربراست و چیزی که میشه این 19 مثلا. درسته کمتر سرچ میشه ولی رقابت هم توش کمتره، پس شما سریعتر بازدید میگیرید، سریعتر رتبه میگیرید حداقل. یعنی یه مقاله بذاری و روش یا رپورتاج بری تمام میاد تقریبا تا اینجا. مذاکره برای توسعه روابط، مذاکره برای کسب سود، مذاکره برای صادرات، اصول مذاکره برای فروش. یعنی شما باید راجع به اینا تولید محتوا بکنی. خیلی مهمه. وقتی که شما مثلا 50 تا این شکلین، من فقط فعلا مذاکره این کار کردم. برای کار در منزل هم کار میتونید بکنید، برای موفقیت همین، برای استخدام همین، برای فرصت‌های شغلی همین. شما از هر کدوم 20 تا اینجوری بتونی پیدا کنی، 100 تا محتوا، 150 تا عنوان جذاب، عنوان خوب، عنوانی که سرچ پذیر، عنوانی که رقابت توش کمه، عنوانی که سختی کلمه پایینی داره، پیدا کردی برای تولید محتوا. خب شما اگر تو این 100 تا رتبه داشته باشی، ببین دیگه روزانه چند تا ورودی فقط از گوگل میگیری بدون تبلیغات. واقعا میترکونه این قضیه. لانگ تیلا رو جدی بگیرید برای اون اوایل کارتون مخصوصا. ببین روی کلمه استخدام برای اینکه رتبه بگیری اگر تازه کار باشی پدرت در میاد. ولی شما وقتی 6 ماه 1 سال روی لانگ تیلا کار میکنی و بعدش میای لانگ تیلا رو میاد مید تیل میکنی و بعدش میای تک کلمه میکنید، تبدیلش میکنید به کلمات هد، کلمات کلیدی اصلی و این بالا لینکش براتون میاد، چیزایی که صحبت کردم قبلا براتون معرفیش کردم. وقتی راجع به اینا میای تولید محتوا میکنید و به این سبک میای بالا، خیلی راحت کاری که اینا تو چندین سال انجام دادن رو شما سریعتر انجام میدین، خیلی راحت‌تر انجامشون میدین. و آره خلاصه اینجوری میتونید راحت‌تر رشد بکنید و بیاید بالا. خب اوکی، ما الان کیورد پیدا کردیم، تولید محتوا کردیم، اولویت بندی کردیم و برای انتشارش تقویم محتوایی چیدیم. خب چند وقت بعد نتیجه میگیریم؟ ببین سئو فقط همین موارد نیستش. سئو گفتم یه طیف خیلی گسترده‌تری از کدنویسی سایتتون بگیر تا نمیدونم مثلا از لحاظ ظاهر، سرعتش و همه چی. حتی ظاهر سایتتون واقعا مهم. بعد از این موارد، یعنی بعد از اینکه شما تولید محتوا کردین، نیازی که مقالاتتون و محتواهاتون رو به همدیگه ارتباط بدین. مثلا توی راهنمای خرید کفش اگر از کلمه خرید کفش آدیداس استفاده کردین، مثلا گفتین که آقا برای انتخاب و خرید کفش آدیداس فلان مدل ها رو میتونید ببینید، خب اون کلمه خرید کفش آدیداس رو باید لینک بدید به صفحه خرید کفش آدیداستون. اصطلاحاً به این میگن لینک سازی. باید تمامی مواردی که تو سایتتون برای لینک سازی مناسب هستش رو پیدا کنید و باهاش لینک سازی انجام بدید. لینک سازی یعنی مثلا همین کاری که من داخل این ویدیو کردم. اومدم گفتم که قبلا راجع به تولید محتوا ویدیو ساختم و فلان جا لینکش میاد. میبینی؟ یعنی این ویدیومو ارتباط دادم به یه ویدیو دیگه. شما هم باید محتواهاتون رو
ارتباط بدید به هم دیگه. به این کار میگن لینک سازی. بعد از اینکه این کار انجام دادین، یعنی ببین همه مراحل انجام دادین، سایتتون از نظر سرعت اوکی بود، اصطلاحا بهش میگن سئو تکنیکالتون اوکی بود، سئو آن پیجتون هم اوکی کردی. سئو آن پیج یعنی همه این مواردی گفتم، از انتخاب کلمه کلید تا تولید محتوا و لینک سازی و همه اینا رو بگید. بعدش باید برید سراغ سئو آف پیج یا سئو خارجی. سئو خارجی یعنی چی؟ یعنی تبلیغ برید، یعنی مقالات مختلف رو توی بلاگ های مختلف مثلا سایت های وبلاگتور منتشر بکنید و اینجوری از سایت های دیگه به سایت خودتون کاربرها رو ارجاع بدید. سوشال مدیا خیلی مهمه، تبلیغات مثلا کانال تلگرام داشتن خیلی مهمه، تو توییتر فعال بودن خیلی مهمه، اصطلاحاً لینک های سوشال یا لینک های شبکه‌های اجتماعی میتونه سیگنال های خوبی رو برسونه. ولی مهمتر از همه اینا، اگر بخوام سئو رو کلا توی یه تیکه بهتون بگم، اینه که برای کاربر سایت شما باید مفید باشه. سایت شما نیاز داره که بهینه باشه از هر نظری. گوگل یه مثلث عشقی داره بین کاربر، سایت شما و خودش. یعنی شما هر چقدر کاربر رو خوشحال‌تر کنید، گوگل هم خوشحال‌تر کرد و هر چقدر گوگل خوشحال‌تر بشه به سایت شما بهای بیشتری میده. خب همونطور که دیدید سئو دنیای خیلی گسترده‌ای داره. اگر دوست دارید سئو رو از 0 تا 100 یاد بگیرین، میتونید پلیلیست آموزش سئو رو از کانال تماشا کنید. و اگر هم از سیستم مدیریت محتوای وردپرس برای سایتتون استفاده میکنید، 0 تا 100 سئو وردپرس هم میتونید از این لینک مشاهدهش کنید. ویدیو بعد میبینمتون. فعلا